چند روز پیش که مهمون داشتم گفتم چی درست کنم، این دیپ خوشمزه به ذهنم رسید. بریم ما هم آموزشش رو ببینیم. من فاطمه هستم، به پیج کوکلن خوش اومدیم. پیاز همونو نگینی خورد میکنیم، داخل تابه میریزیم، کمی روغن و آب اضافه میکنیم تا پیازها کامل کارامل بشن. ژامبون هامونم نگینی خوردشون میکنیم. من از برند 202 استفاده کردم، 3 طعم مختلف ژامبون، اما شما هر چیزی که دوست دارین رو میتونین استفاده کنین. ژامبون ها رو هم توی همون تابه‌ای که پیازا رو کاراملی کردیم بریزین و خوب تفتشون بدین. برای این دیپ خوشمزه نیاز به پنیر لبنه دارین. مقداری از اون رو داخل کاسه بریزین، کم کم مواد رو بهش اضافه کنین و ادویه های لازم رو بزنین. ادویه رو داخل کپشن براتون می نویسم. برای خوشمزه تر شدنش من کمی گردو هم اضافه کردم. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه بودین. این پست رو لایک و سیو کنین و واسه دوستاتون بفرستین. دوستتون دارم. خداحافظ.